دوستا سلام علیکم. د مپسان بعضی برخورده بعضی رویه د هزاره ټاونو د مریاباد او کمینگرنم دلم زیاد درد منه مگر چی بگم از مردم ناراض میشه نه مشخص نمونم. یک دنه شعر از رازی قفانیه و زمان که ما دکانی کیسیت داشتم در جوانیای خو ایرا یک آوازخانی کابل در نام احمد شاه حسن بسیار مقبول خوانده بود، بسیار کلو مقبول خوانده بود دیگه. او را ما گوش میکردم، بسیار ما را مزه میداد. از او پاس خب بسیار کلو هنرمندای را خوانده. نامایش من نمیگرم، برای تمام هنرمندا احترام قائل هستم که هنرمند باشه دیگه. نام از نارضی خاطر نمیگرم که یک شم خوش ملنده. غیر ازی احمد شاه حسن شعر بسیار کنه، تمام شما شنیدینم، ما خوش دارم که میره. بس خودون چون مفهمین دیگه، خودون چون مفهمین که ما چرا همی شعر خواندم. مگه همه جا دکان رنگ است، همه رنگ می فروشند. دل من به شیشه سوزد، همه سنگ می فروشند. با کرشمه نگاهش دل ساده لوح ما را چی به ناز می رو باید، چی قشنگ می فروشد. شرری بگیر و آتش به جهان بزن تو ای ماه. شرری بگیر و آتش به جهان بزن تو ای ماه. ز شراره‌ای که هر شب دل تنگ می فروشد. به دکان بخت مردم کی نشسته است یارب. های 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 های. به دکان بخت مردم کی نشسته است یارب. گل خنده می ستاند، غم جنگ می فروشد. دل کس به کس نسوزد، به محیط ما به حد. دل کس به کس نسوزد، به محیط ما به حد. که غزال چوچه اش را به پلنگ می فروشد. مدتی است کس ندیده گوهری به قلزم ما. که صدف آن داران چه دارد، به نهنگ می فروشد. ز تنور طبع فانی تو مجو سرود آرام. ز تنور طبع فانی تو مجو سرود آرام. مطلب گل از دکانی که تفنگ می فروشد. همه جا دکان رنگ است، همه رنگ می فروشند. دل من به شیشه سوزد، همه سنگ می فروشند.